سلام به همه. در این ویدیو قراره نحوه گرداندن پروژه هامون در گیت هاب صحبت بکنیم و بفهمیم چطور میتونیم تمام پروژه هامون رو به گیت هاب بفرستیم. قبل از همه چیز باید در گیت هاب یک اکانت باز کنین و از طریق دکمه ساین آپ در گیت هاب ثبت نام بکنین تا یک اکانت داشته باشین تا تمام پروژه‌تون رو در اونجا قرار بدین. قبل از همه چیز اول وارد گیت هاب میشین. در گیت هاب وقتی که وارد گیت هاب شدین روی دکمه اکانتتون همان به شکل دایره هستش کلیک بکنید. یک لیست در صفحه در سمت راست براتون باز خواهد شد که روی یور ریپستوری همان پروژه‌ای که از قبل زدین رو میتونین در اون بخش ببینید. چون شما از قبل هیچ پروژه‌ای رو در اونجا قرار ندادین، هیچ پروژه‌ای برای شما نشان نمیده. ولی برای من که چون از قبل چند تا پروژه در اینجا قرار دادم برام نشون میده. از این دکمه نیو که هستش یک پروژه جدید انتخاب میکنیم. وقتی که این نیو زدین برای اون پروژه که قراره به گیت هاب بفرستین یک نام انتخاب کنید براش. مثلا من اینجا انتخاب میکنم تست و با اسکرول کردن به سمت پایین میتونین اون پروژهتون رو ایجاد بکنید. گیت هاب برای شما یه آدرس مخصوص به اون پروژه‌ای که قراره ایجاد بکنیم میده تا تمام اون فایل‌ها و اون دیتایی که هست به این سایت و به این آدرس ارسال بشه. این آدرس رو کپی کنین و نگه دارین. بعداً وارد پایچار، وی اس کد یا هر محیط بنانویسی که توش دارین کد نویسی میکنین بشین و نیاز نیست که مثلا یک محیط بنانویسی داشته باشین. میتونین از برخی منابع و برخی ابزارها استفاده کنین مثل ابزارهای گیت که مخصوص این کار هستن و در آینده در ویدیوهای بعدی خواهم گفت. اگر دوست داشتین از اون طریق هم تمام پروژه هاتون رو به گیت هاب بفرستین در دیسکریپشن در کامنت ها برام بفرستین و این دستوراتی که الان قراره در ترمینال بزنم در همشون در دیسکریپشن هستن. میتونین از طریق دیسکریپشن تمام اون دستورات رو کپی کنین و در محیط برنامه‌نویسیتون بنویسین و پیست کنین. بدونین تمام اون محیط‌های برنامه‌نویسی که هستن یه بخشی دارن به نام ترمینال که از اون طریق تمام پروژه‌مون رو به گیت هاب میفرستیم. اولین دستور گیت اینیت هستش. یعنی این گیت تمام اون فایل هایی که هستن رو انتخاب میکنن. یعنی چی؟ یعنی که به اون فایل هایی که در اون بخش هست میگیم که آقا شما از نوع گیت هستین که به گیت هاب خواهین ارسال شد و بدونین که بعد از این که گیت اینیت رو زدین دستور git add all رو بزنین تا تمام اون فایل ها کد هاتون انتخاب بشه. بعد از این git add all دستور git commit -m و دوتا کوتیشن. این چی کار میکنه؟ میاد تمام اون پروژهتون رو با یک تگ و لیبل بندی یا برچسب گذاری میکنه که با این برچسب تمام فایلاتون به گیت هابتون ارسال میشه. سعی کنین از نامهای باحال و با مسما استفاده بکنین و من استفاده میکنم تست چون این برای تسته. بعد از اینکه تست رو زدین تمام اون فایل ها کامیت شدن و با این برچسب انتخاب شدن. بعد از این کامیت کردن دستور git remote add یه نام براش انتخاب بکنین. این چیه؟ این میاد تمام فایلاتون رو رمزنگاری میکنه. یعنی با این رمز تمام فایلاتون به گیت هاب ارسال میشه ولی در واقع یک رمز نیست. رمزی که در بک‌گراند گیت هاب هستش فقط یه جور تگه ولی تگ نیستش، یه جور رمزنگاریه. فقط شما یه نام دل بخواه انتخاب بکنید. مثلا من اینجا انتخاب میکنم T1 و دو تا کوتیشن و همون آدرسی که گیت هاب براتون در اینجا داد همینجا اینو کپی کنین و در اینجا پیست بکنین و اینتر رو بزنین. بعد از این دستور git push و همون اسمی که در بالا انتخاب کردی همون T1 اونو انتخاب بکنین و
مستر رو بزنید. مستر چیه؟ مستر یک شاخه هست که تمام پروژه هاتون رو در اون شاخه ذخیره میکنه. بعد از این باید چند دقیقه صبر بکنین تا تمام فایلاتون به گیت هاب ارسال بشه. بسته به اینکه فایلاتون چقدر حجم داره، چقدر خط داره، چند فایل دارین، طول میکشه تا اون پروژهتون به گیت هاب ارسال بشه. بعد از این که اون دست رو زدین، وارد گیت هاب بشین، با دکمه F5 یا با زدن به بالای سایت رو رفرش بکنین. الان ما اینجا میتونیم ببینیم که فایل T1, T2, T3, T4, T5 از اون محیط برنامه‌نویسی من به گیت هاب ارسال شدن که در اینها فایل‌های پایتون، HTML, CSS و جاوا اسکریپت هستند. میتونیم ببینیم از اینجا که 5 تا فایل داشتم، الان هم اینجا 5 تا فایل داره. از این به بعد از این طریق میتونین تمام فایل هاتون رو به گیت هاب بفرستید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. لایک و سابسکرایب یادتون نره.